سلام دوستان، این ویدیو ورژن آپدیت شده گل مخملی دو رنگه. شما تو این ویدیو میتونید خیلی کوتاه، مفید و مختصر آموزش این گل زیبا رو ببینید. حتما ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. ما برای این گل احتیاج داریم به ساخت چنین گلبرگ هایی. گلبرگ‌های ما دو رنگ هستن، کاملا انعطاف پذیرن و حالت دهی شده هستن. برای گل دو سایز ما گلبرگ نیاز داریم که من عکس این کارا رو تو قسمت پست چنل میذارم. برای برگش هم دو سایز برگ نیاز داریم. از سیم باروک سایز 5 استفاده میکنیم که یه سیم خیلی مقاوم و خوبیه و مناسب کارمون هست. مورد بعدی که نیاز داریم فندک هست برای دورسوزی گلبرگ ها. از زانفیکس استفاده میکنیم که یک نوع چسب هست برای چسبوندن پارچه هامون. من از دو رنگ پارچه استفاده کردم. پارچه قهوه‌ای رنگ من مخمل ابروبادی مخمل کش هستش و به این ترتیب که میبینید کاملا کش میاد. پارچه دیگه هم رنگش سبز هست و مخمل ساده هست که باز هم این هم مخمل کش هست و کاملا کش میاد. من برای زیبایی کار از دو رنگ مخمل استفاده کردم. به این ترتیب پارچه رو روی سطح میزم کاملا صاف قرار میدم. باید از دو لایه زانفیکس استفاده کنم. زانفیکس هم با دادن یه فاصله کوچیک از لبه روی اون قرار میدم و حالا میام با توجه به ابعاد گلبرگم به اندازه 11 سانت روی پارچم علامت میزنم تا بتونم خط برشم رو مشخص کنم. بعد از زدن علامت شروع میکنم این خطچین ها رو به هم دیگه وصل میکنم و به این ترتیب برش کارم رو میدم. دو لایه مخمل و یه لایه زانفیکس. حالا نوبت درست کردن گلبرگ های سیمی هستش. برای گلبرگمون یک مقدار سیم رو جدا میکنیم، با سیمچین اون رو میچینیم و توی دستمون کامل صافش میکنیم. سیممون رو دو طرف سیم رو به هم میرسونیم و به فاصله حدودی 1 سانت اون رو تاب میدیم و اضافه کار رو میچینیم. حالا باید این سیم رو به حالت گلبرگمون حالت دهی انجام بدیم. یعنی جوری باشه که حالت کلی گلبرگ رو داشته باشه، ضمن اینکه از لبه های الگوی اصلیمون حدوداً نیم سانت هم باید فاصله داشته باشه و اصلا از طرح الگومون نباید بیرون بزنه، حتی اون 1 سانت پایین کار که تاب دادیم. به این ترتیب تمام سیم ها رو آماده میکنیم به تعداد مورد نیازمون. یک لایه پارچه رو پهن کردم روی میز، یک لایه زانفیکس روی اون قرار دادم و حالا میام گلبرگ های سیمی رو با رعایت فاصله بینشون روی زانفیکس هم قرار میدم. حتما حواستون باشه که نزدیک هم نباشن زیادی. بعد مجدد یک لایه زانفیکس دیگه روی اون قرار میدم و حالا پارچه دیگه رو قرار میدم. باید توی این مرحله پارچه نازک روی مخملم بذارم و اتو رو با حالت گذاشتن و برداشتن روی سطح کارم کاملا اتو کشی انجام میدم و به این ترتیب دوتا لایه من به هم میچسبه و اون گلبرگ سیمی من به این ترتیب کاملا پیداست. حالا الگوی گلبرگ رو روش قرار میدم، دورش رو با خودکار حرارتی میکشم. حواستون باشه که سیم کاملا توی مرکز گلبرگ قرار بگیره. دورش رو میکشم و به این ترتیب با قیچی باید دوربری کار رو انجام بدم. با یه قیچی کاملا تیز باید دقیقاً از روی خطوط برش بزنم. شما میتونید از پارچه تک رنگ هم استفاده کنید، ولی من برای زیبایی بیشتر ترجیح دادم که دو رنگ پارچه که به هم میان رو استفاده کنم. بعد از دوربری تمام گلبرگ ها حالا باید با فندک دورسوزی انجام بدیم. با قسمت آبی رنگ شعله حتما این کار انجام بدید که پارچتون تغییر رنگ نده. بعد گرفتن فندک بلافاصله با انگشت فشار میاریم که دوتا لبه کاملا به هم بچسبه. اینجوری هم پرزای لبه گلبرگتون از بین میره، هم کاملا لبه ها به هم میچسبن. برای برگ هم دقیقا به همین ترتیب عمل میکنیم. تمام برگ ها و گلبرگ ها رو آماده میکنیم. مرحله بعدی حالت دهی هست. برای حالت دهی من یه حوله رو زیر دستم قرار میدم، یه پارچه نازک روش میذارم، برگم رو به این ترتیب روی پارچه قرار میدم و پارچه رو روش تا میکنم و اتو رو روش قرار میدم. به مدت 10 ثانیه کاملا بخار میزنم تا گلبرگ من حسابی داغ بشه. بعد بلافاصله از قسمت انتهایی تو دستم میگیرم، به سمت پایین میکشم و اونو کامل پیچ میدم. حالا میذارمش کنار تا کاملا خنک بشه، باید بهش زمان بدم. گلبرگ بعدی رو هم به این ترتیب میذارم.
و همون کار رو تکرار میکنم. بلافاصله گلبرگ ها رو باز نکنید، اجازه بدید که کاملا سرد بشن و بعد دونه دونه میتونید اونها رو باز کنید و ببینید که چقدر خوب حالت گرفتن. اگه آموزش براتون مفید بوده خوشحال میشم نظرتون رو توی کامنت ها به هم بگید و حتما ویدیو رو لایک کنید. بعد از باز کردن گلبرگ ها میبینیم به این ترتیب کاملا گلبرگ ها حالت گرفتن. به علت داشتن سیم من میتونم با دستم بهش حالت بدم و چین و چروک که خیلی زیبایی گرفته. دوستان عزیزم، شما با همین روش و با همین تکنیک هر مدل گلبرگ و برگی که دوست داشتید میتونید طراحی کنید و اونها رو حالت دهی بکنید و گل‌های بسیار متنوعی رو اجرا بکنید. مرحله بعدی مرحله مونتاژ کار هست. این یک کار مونتاژ شده هست که میخواستم بهتون نشون بدم که گل کاملا حالت سه‌بعدی داره. این پشت کار هست. پشت کار رو یه مقدار تخت گرفتم که بتونم روی لباس نصبش بکنم و از چند تا گلبرگ تشکیل شده و قسمت پایینش رو من سلیقه اینجوری ریسه کار کردم که خیلی زیبا میشه. ابعاد حدودی کارم هم تقریبا 15 سانت هست. بریم سراغ مونتاژ. برای مونتاژ تعداد گلبرگ نیاز داریم، مروارید نیاز داریم توی شکل و سایزهای مختلف، احتیاج داریم به پرچم گل که رنگش متناسب با گلمون هستش و نیاز داریم به نخ و سوزن، منجاق یا ملیل شکسته هم نیاز داریم. برای شروع کار من باید در ابتدا یه دسته پرچم گل رو به این صورت جدا کنم و میام به شکل نامرتب یکم بالا پایینشون میکنم به این ترتیب و از وسط پرچم رو تا میکنم. باید قسمت پایین پرچم ها رو به همدیگه بدوزم. به این ترتیب عمل میکنم که سوزنم رو عبور میدم و حالا سوزن رو از این قسمت از نخم رد میکنم که کاملا درگیر بشه و بعد از اون با زدن چند تا کوک کاملا این دسته پرچم رو به همدیگه وصل میکنم و پایینش رو فیکس میکنم. حجم پرچمی که استفاده میکنید بستگی به ابعاد گلتون داره. حالا این پرچم رو مرکز یک گلبرگ قرار میدم و به این ترتیب جوری که رنگ دیگه یک گلبرگ هم دیده بشه اون رو تا میکنم و شروع میکنم با ادامه همون نخ و سوزن پرچم و این گلبرگ رو کاملا کوک میزنم. کوک ریز میزنم. به این ترتیب از پشت کار میام به سمت جلو. حالت دهی گلبرگ ها با توجه به سلیقه خودتون هست. یک کمی که باش بازی کنید بهترین حالت دستتون میاد که چطور باید اینا رو حالت دهی بکنید. ولی روش کار به صورت کلی به این شکله که اینجوری شما کوک میزنید. گلبرگ بعدی رو قرار میدم، یک کم جابجاش میکنم و حالت نهایی رو که گرفت دوباره اونم به همین ترتیب کوک میزنم. شما اصلا نگران این قسمت پایین کارتون نباشید. در انتها با یه تکنیک خیلی عالی ما پوشش میدیم قسمت پایین گلمون رو، ولی حواستون باشه که هر گلبرگی که میذارید یک مقدار بالاتر قرار بگیره که قسمت پایین کار اون حالت ظریف بودن و تیز بودنش رو حفظ بکنه. با توجه به سلیقه خودتون و نیازتون میتونید تعداد گلبرگ ها رو تعیین کنید. من بعضی گلبرگ ها رو از سمت قهوه‌ایش گذاشتم، بعضی گلبرگ ها رو از سمت سبزش. به این ترتیب میتونم یه گل کاملا دو رنگ داشته باشم. دونه دونه گلبرگ ها رو قرار میدم و خیلی خوب کوک میزنم و مطمئن میشم که تمامشون درگیر شدن با هم و حسابی به همدیگه دوخته شدن. من به همین ترتیب تمام گلبرگ هایی که برای این گل نیاز هست و کنار همدیگه قرار میدم و کوکشون رو میزنم، کاملا دوختشون رو انجام میدم. آخرین گلبرگ هایی که گذاشتم قسمت پایین کامل به همدیگه میرسونم و اینجا رو حسابی کوک میزنم. حالا برای اتمام کارم، برای اینکه این قسمت کاملا پوشیده بشه، یه برگ رو به این ترتیب قرار میدم جوری که اینجا رو پوشش بده. ببینید تمام دوختای من میره پشت این برگ و از پشت کارم شروع میکنم لبه این برگ رو فیکس میکنم. کاملا باید پشتش رو جمع بکنم تا خیلی حالت ظریف و تمیزی به خودش بگیره. این یه پاکسازی عالی برای گلمون هست. به همین ترتیب تا قسمت پایین کاملا دوتا لبش رو به هم دیگه میرسونم و کوک میزنم و به این ترتیب گره میزنم آخر کارمو. این مدل گره زدنم برای کارتون فوق العاده است. حالا کار من به اتمام رسیده. باز کوک میزنم و نخم رو میچینم.
گل من توی همین مرحله هم قابل استفاده هستش. این برگ رو به سمت پایین حالت میدم و میبینید که هم پوشش دهی داشته برای من، هم پاکدوزی شد و هم یه جلوه زیبایی به گلم داد. ولی خب اگه بخواید گلتون خوشگل‌تر شه میتونید از متریال دیگه هم استفاده کنید. پشت کارم به این ترتیب بهتون نشون دادم. من چند تا ریسه دوختم پشت کارم. شما میتونید هم ریسه بدوزید به این ترتیب مثل من، هم میتونید از یه تیکه پر برای پشت کارتون استفاده کنید. به این ترتیب پر رو میتونید این قسمت قرار بدید پشت کارتون، تاش میکنیم که دیده نشه و به این ترتیب پشت کار قرار بدیم، یا حتی قسمت پایین پشت ریسه ها هم میشه پر رو کار کرد. برای دوخت ریسه ها من به این ترتیب عمل میکنم. نخ و سوزن همرنگ و متناسب با متریالم رو انتخاب میکنم. پشت کار یه کوک میزنم، بعد شروع میکنم یه تعداد منجق رو وارد نخم میکنم و بعد از اون یک تعداد مروارید رو وارد میکنم. به هر طولی که خواستید این متریال رو میندازید. یه منجق میندازم، آخر کارم منجق رو توی دستم نگه میدارم و به این ترتیب سوزنم رو از تمام متریال عبور میدم جوری که برسم به گلم. تصویر کاملا واضح و گویا هست. از تمام متریال من سوزن رو باید رد کنم و باید مواظب باشم که کارم زیادی شل نشه و به این ترتیب میرسم به گلم. بعد از اینکه به قسمت بالای کارم رسیدم و کامل از تمام متریال عبور کردم، در نهایت اینجا یک کوک میزنم که این ریسه من فیکس بشه. خیلی نخ و نکشید چون ما نیاز داریم به اینکه ریسمون کاملا به این شکل حالت آویزون داشته باشه. هر تعداد و با هر متریالی که خواستید میتونید از این ریسه ها قسمت پایین گلتون بدوزید. به این ترتیب آموزش گلمون به اتمام رسید. حالا میخوایم ببینیم که چطور میتونیم این گلها رو روی لباس نصب کنیم. برای نصب گلها روی لباس در ابتدا باید جاشو مشخص کنیم و با سوزن تگر اون رو فیکس کنیم. بعد از نهایی شدن جای گلمون به این ترتیب با نخی که همرنگ گلمون هست شروع میکنیم. گلمون رو روی لباسمون کوک میزنیم. دوستان دقت کنید اون قسمت نختون و کوکتون که روی گل هست خیلی باید نزدیک به هم باشه. قسمت پشت کار بین پارچه و گلمون سوزن رو جلو میبریم که پشت کارمون هم تمیز باشه و نخ زیادی مشخص نباشه و سعی میکنیم که با زدن کوک گل رو با لباسمون درگیر کنیم. بعضی کوکا رو میتونید از پشت لباس به این ترتیب بزنید، ولی بعضی جا هم نیاز هست که سوزن بیاد به سطح کارمون و کاملا از داخل گلبرگ عبور داده بشه. سعی کنید بین اون چین و چروک و لابلای گلبرگ ها بندازید کوکتون رو که اصلا از روی کار به هیچ عنوان دیده نشه. پشت کارم وقتی میخواید خیلی جلوتر برید به این ترتیب سوزن رو رد کنید تا پشت کارتون هم تمیز باشه و نخ زیادی دیده نشه. شما با این تکنیک میتونید به راحتی گلتون رو روی لباستون کاملا نصب بکنید. سعی کنید از جاهای مختلف کوک بزنید تا گلتون کاملا روی لباس درگیر شه. مخصوصا قسمت اطراف گل رو چند تا کوک حتما بزنید که روی لباس حالت آویزونی به خودش نگیره و خیلی خوب روی لباستون بایسته. به همین سادگی گل‌های ما روی لباس نصب میشه. دوستان هر سوالی داشتید میتونید توی کامنت ها از من بپرسید. من حتما کامنت ها رو چک میکنم و به سوالاتتون جواب میدم. اگر آموزش درخواستی داشتید باز هم میتونید توی کامنت ها بهم بگید. ممنونم که با من همراهید. اگه آموزش ها براتون مفید بود حتما برام کامنت بذارید و حتما ویدیوها رو لایک کنید چون بزرگترین انگیزه من برای ادامه کار هست. اگه تا اینجا هم اومدید و هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید که خیلی زود از آموزش بعدی مطلع بشید.